خانم ها و آقایان، به فرودگاه استانبول خوش آمدید. دمای هوا 21 درجه سانتیگراد می باشد. متشکرم. خدا نگهدار. Dear passengers, welcome to Istanbul Airport. Your set temperature is 21 degrees centigrade. Thank you. سلام و درود به همه طرفداران عکس ها و ویدیوهای مربوط به هوانوردی یا به طور خلاصه افگیک. الان تو فرودگاه استانبولیم. هواپیمامون در حال تاکسی هستش و منم طبق معمول دارم از پنجره از رمپ فرودگاه استانبول ویدیو تهیه میکنم. هواپیماها با نظم خاصی کنار همدیگه هستن. آدم حس میکنه که توی یکی از شلوغ‌ترین نقطه‌های دنیا نشسته. البته که فرودگاه استانبول یکی از شلوغ‌ترین فرودگاه‌های دنیا هستش. تقریبا هواپیماهای شرکت هواپیمایی ترکیش ایرلاین رو میشه همه جا توی فرودگاه استانبول دید. سایر ایرلاین ها هم هستن، منتها تک و توک هستن دیگه. هر کدومشون توی مرحله از اپریشن پرواز هستن. یکی بارگیری، یکی بوردینگ، یکی دیبوردینگ، یکی از جتوی جدا میشه، یکی به جتوی داره وصل میشه. یه جورایی همه دارن کار میکنن، ماشین ها میرن و میان. یه سری هستن کارهای نظافت هواپیما رو انجام میدن، یه سری ها هستن کارهای لود و یا آفلود بار رو انجام میدن و قص الهازا. این داستان خیلی زیاده، شاخه‌های مختلفی داره. بعضی از هواپیماها کنارشون ماشین سوختگیری هستش. همه بیوقفه کار میکنن تا این فرودگاه به این عظمت با اون شلوغی سرسام آور هندل بشه و بتونه خیلی منظم و آن تایم پروازهاشو انجام بده. ما هم که بعد از اینکه لندینگ کردیم داریم تاکسی میکنیم که بریم به جتوی خودمون وصل بشیم که مسافرها رو پیاده بکنیم. تو این حین تاکسی کردن هم یه چیز جالبی که باش مواجه شدم این بود که ما 2 الی 3 تا سگ توی قسمت بار هواپیمامون داشتیم که تو این تایمی که همه چی ساکت بود و تو سکوت داشت میگذشت، سگا داشتن پارس میکردن. انگار متوجه شده بودن که پای اونا هم به زمین سفت رسیده و دیگه الان توی سیف سایت هستن و اینا. تو طول پرواز که اصلا صدای ازشون در نمیومد، ولی زمانی که داشتیم تاکسی میکردیم خیلی پارس کردن. وقتی هم که توی فرودگاه هواپیما روی زمین داره تاکسی میکنه، یه سری خطوط زرد راهنما قرار داره روی زمین که واسه هدایت چرخ جلوی هواپیماه. نمیدونم دقت کردین یا نه. بعضی موقع هم اون ماشین کوچیک رنگ جلوی هواپیما حرکت میکنه و اون هواپیما رو هدایت میکنه که به چه سمتی تاکسی بکنه. از کنار این قولای آهنی رد میشی تازه میفهمی که چقدر بزرگن. حالا قبلا که توی این زمینه سواد آنچنانی نداشتم، واقعا همیشه برام سوال بود که چطوری هواپیما با این عظمت میتونه پرواز بکنه، مسافرها رو جابجا بکنه. ولی کم کم که آموزش دیدم توی سالهای گذشته بیشتر متوجه شدم که قضیه از چه قراره و فکر میکنم که این سوال کلیدی و مهم عوام هستش که چه اتفاقی میفته برای هواپیما که با اون عظمت خیلی ایمن هواپیما بلند میشه و میاد و میشینه و مسافرها رو از یک فاصله چه میدونم 2-3 هزار کیلومتری جابجا میکنه و خیلی ریلکس خلبان و کروه پروازی هم پیاده میشن و میرن به زندگی روزمرهشون میرسن. مثلا خودم برام پیش اومده که به مسافرایی برخورد کردم که مثلا اولین بارشون بوده، تجربه اولشون بوده، بعد یهویی به شدت ترسیدن به خاطر تکونهای ناشی از سمت و سرعت باد. سوالشون از ما این بوده که چرا شماها نمیترسین یا این اصلا باعث حال بد شما نمیشه و اینا. خب قطعا که همیشه این اتفاقا نمیفته توی پرواز، ولی نکته جالبش اینه که ما مسئول آرامش مسافر هستیم و باید زاویه نگاهشون رو به قضیه تغییر بدیم که بشه قضیه رو تا حدودی مدیریت کرد. امروز هم که استانبول بودم توی غروب زیبای خورشید، قبلا هم یه ویدیو گرفته بودم که اینو نشون داده بودم، یه شاین خیلی جالب و قرمز و نارنجی رنگی توی آسمون فرودگاه استانبول به وجود اومده بود که تونستم این ویدیو زیبا رو از برج مراقبت پرواز این فرودگاه گیرم. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. ممنونم که منو ساپورت و دنبال میکنید. خوشحالم که دارمتون. امیدوارم همیشه تو همه عرصه‌های زندگیتون موفق باشید. تا بعد، خدا نگهدار.